ادامه هم انشاءالله پررنگتر خواهد شد. خبرهاش رو تقدیم حضورتون میکنیم. خب حالا به چند خبر کوتاه توجه کنید. آیت الله جوادی آملی از مراجع تقلید هم رأی خود رو به صندوق انداخت و حفظ اقتدار و سربلندی نظام اسلامی در همه عرصه ها رو از خداوند متعال خواستار شد. اون کسی که ریاست جمهوری به عهده میگیرد باید بداند خدمتگزار مردم. امیرالمؤمنین این فرمود مردم ستون سیاستن، ستون دینن. اون بزرگواری که این سمت را پذیرفت باید به این ستون خدمت کند، به این ستون آسیب نرساند، حقوق مسلح مردم را رعایت کند. این مردم سرفراز را در سایه این نظام تحویل صاحب اصلیش که وجود مبارک ولیعصر دست بدید. آیت الله مصباح یزدی هم پس از انداختن رأی خود در صندوق ضمن تشکر از دستاندرکاران برگزاری انتخابات گفت: مردم هم با شرکت پرشورشون در این انتخابات وظیفه دینی و ملی و انسانی خودشون را انجام بدن و نقش خودشون را در تقویت این نظام مقدس الهی ایفا کنند. آیت الله جنتی دبیر شورای نگهبان هم پس از انداختن رأی خود به صندوق توصیه‌هایی به مردم، نامزدها و ناظران کرد. توصیه من به مردم عزیزمون اینه که قدر این نعمت آزادی که خدا بهشون داده بدانن. منتی خدا بر سرشون گذاشتی که میتوانن آزادانه به هر کسی دلشون میخواد رأی بدن، بدونن که این رأیشون دشمن را واقعا میشکنه. سفارش منم به نامزدهای محترم اینه که هر کدامشون رأی آوردن اون قدر اون مردمی را که به اینا رأی دادن بدونن و بدونن اینا مأمورند از طرف مردم برای خدمت کردن. ناظرین شورای نگهبان هم که تکلیفشون معلومه دیگه، قانون تکلیفشون رو معین کرده، باید که نظارت دقیق بکنن که قانون درست اعمال بشه، آراء سالم بره تو صندوق، سالم از صندوق در بیاد. آیت